اون گپای گفته نمیتوند شعر ایجاد کنیم که میترسد آدمای بیگانه میترسد همین وقتی که با کودک با سخنهای سخت یا که با زوراوری یک نمود زوراوری این زدن این زوراوری حساب میشود. ویروس‌ها در جامعه ما حالت‌های زوراوری نسبتی کودک جای دارد. کودکانی که در زیر زوراوری به وایه میرسند حتما حالت‌های روحی و روانی آنها تغییر می‌یابد. در این باره روانشناس رابعه اورونووا چنین گفت: نه اینکه مثال زوراوری مادرشان مثال زدن نه مثال با گپی سخت‌تر گپ زدن کودک уже خیلی که گفتم 2 تا 3 سالگی و این من گپی من مایو یا پیدا میشد وقتی که گپی کودک رو نمیکنن و با خودش عصبانیت کردن سرش مثال به ما مادران میگه خودش موهایش رو میکند ناخنش رو میگزد سرش به دیوار رفته میزند ما چیکار کنیم؟ در این حالت به خیال من به دکتران عصبشناس مراجعت کنند ما اون داروهایی که عصب کودکان را سال آرام میسازد میدهیم و با این کودکان آینده معامله مادران با کودکان آسان‌تر میشود نه اینکه به کودک یک بار داد گفته فهماندن این بیفایده و بدتر میکند کودک. مادرانی هستند که با اصول زدن کودکان خود را تربیت میکنند که این به پسیکولوژی آنها تاثیر منفی خود را میرساند. بابت این موضوع پرسشی سری راهی گذراندیم که نظر مردم چنین بود. تولد که شد همونجا تربیه کرد در کار گپ کردی فهموندن در کار گپای نقص کردی تربیه کردن در کار روی نقص کردی و یا معمولی نقص کردی تربیه کردن اکنون وای زدم وای بدتر میشد ده بچه ها مثلا زایندگان وای گپی نقص که فهموندید بهتر ده بعد چه پسیکولوژی شوری تیار نمیشن کودک زبان شیرین لازم است زبان شیرین که کودک تربیت کنه و زدن کودک تربیت نمیشه. کودک رو برای زدن تربیت کردن درست است؟ البته. چرا؟ گپی نقص کردی برای زدن تربیت کردن درست است؟ نه. چرا؟ چون که فرزند خودتون چه میزنید؟ برای زدن تربیت کردن درست است؟ نه با نصیحت فند نصیحت درست است. یک روش اصولی کار که دیگه از زن کار میتدی کار کی روی زدن نه روی گپی نقص زدن فقط گپ سخنی نیک آدم سخنی نقص کردی کودک وای میکند آلده کده تربیه کردنش در کار وقت هم صاحبی 2 فرزند معمولی بچه‌مو نمیزنه کودک رو برای زدن تربیت کردن ممکن است؟ نه چه کسالش نشممکن تحصیل نشممکن کودکان قشر آسیب‌پذیر جامعه بوده آنها هنوز خود را حمایت کرده نمیتوانند و نیاز به محبت نگاه و بین خوب و مهم است به تربیت درست احتیاج دارند. متاسفانه در برخی از عائله‌ها زوراوری نه تنها به مادر بلکه به کودک نیز روا دیده می شود. در سالهای آخر زوراوری از بالای کودکان بسیار دیده می شود. شکایت‌ها بسیار از طرف مادران از طرف خود کودکان بعضا شکایت دیده می شود که من پدرم سخت جنگ کردن پدرم مرا زدن یا مادرم به خانه 2 روز من قوا کرده به مکتب نماندن این خیلی حالت ها دیده می شود و کاری ما از آن عبارت است که ما باید مدرسه منطقوی را درباره این حالت با خبر کرده با همراهی او در همین عائله کاربری بریم. تربیت درست محض از عائله آغاز می‌یابد. عائله‌ای که کودک را با مهر و محبت و تربیت درست به کمال می‌رساند در آن کودکان همه طرفه رشد می‌کنند. مکرمه عظیم‌وه از فعال زنان شهری خوجند میباشد. او صاحب 4 فرزند 10 نبیره و 8 ابیره است. همه آنها را از تجربه بوی زندگیش تربیت داده است. گرچندی که عیب در آنها باشدند عیب آنها را همان تا گفته زدن ممکن نیست. بنابر همین من مادران خواهش میکنم که فرزندان خود را هیچگاه نزنند. من خودم اوچکلون من هر وای از کار اونده وای کنم بچه های همسایه های قوم کده آنها هر گونه افسانه ها خونده میتیم افسانه از آنها میپرسم که کنی کدوم یادتان شعر میدان تا من به شعر خونده تیتان. مکرمه عظیم و چون مادرکلان مهربان و باسواد برای نبیرگان خود و همسایگانش هر هفته محفل افسانه خوانی تشکیل کرده آنها را به این عالم رنگین و تخیلات انسانی شناس میکند. خود میداند که تاثیر افسانه در انکشاف ذوق و روانی کودک تاثیر مثبت دارد. بود نبود 2 بوزیچه بود یکی سیاه و دیگری سفید. بوزیچه ها در 2 کناری جوی میچریدند. ای جوی را به این طرف گذار یک جای بازی میکنیم گفت روزی بوزیچه سیاه و سفید
زوروری به کودک تأثیر خود را دیر یا زود میگذراند. در سالهای من بعد وقتی کلان میشوند آنها گاهی به نقصان زبان گرفتار شده تلفظ درست کرده نمیتوانند. مرحله حساسترش باشد در این سن و سال نورسی یعنی 14 یا 16 سالگی به بحران عصبی گرفتار میشوند. در این مرحله عده‌ای از کودکان دست به خودکشی میزنند که عامل‌های آنها را گزل علی جان و چنین شرح داد. به هر خیل حالت‌ها به هر خیل چیزهایی که در سن و سال آنها روح میدهد آنها دیگر خیل جواب میدهند در حالتی که زوروری نسبت آنها دیده میشود آنها تماما خود را گم میکنند در این حالت آنها میتونند این گپ را به یگان دوست یا دوگانه گفته توانند آنها نسبت پدر و مادر این حالت خود را گفته نمیتوانند و بسیاری وقت این پروبلم با خودکشی به آخر میرسد. در جهان یک قطار سندهای حقوقی قبول شده است که حقوق و منفعت‌های کودکان را حمایت نموده آنها را از مهنت وزنین و جسمانی، زوروری و خشونت باز می‌دارد. در جمهوری تاجیکستان نیز کنونسیا عاید به حقوق کودک قبول شده است که آن از 6 باب و 5 ماده عبارت بوده. در آن زوروری و خشونت نسبت کودک منع گردیده است که همه حقوق‌های کودکان از جانب دولت حمایت کرده می‌شود. گزارش مولدخان بابایeva، شهنازه عادلova، سومن حامدova، نسیم رحیمov و نورالدین حکیمov برای برنامه اطلاعاتی خبر.